الهی راز دل با تو چه گویم که تو خود راز دلی، دانه و لانه و بال و پر و پرواز دلی. درود میفرستم به همه شما عزیزان و همراهان من در چنل راز. من فراز هستم و خرسندم از اینکه یه بار دیگه این فرصت رو دارم که چند دقیقه رو با هم همسفر کلام حافظ باشیم. الهی که حال دلت خوب باشه و رزق و روزیت افزون و ساز زندگیت کوک کوک. خدایا برای دوستام یه همچین حالی رو رقم بزن. برای همتون یه حال خوب آرزو میکنم. دعا میکنم که هر کی هر چی تو دلش داره بهش برسه. دعا میکنم که حکمت خدا با آرزوهاتون یکی باشه و هیچ کدومتون از این قاعده مستثنا نباشید. زیاده گویی نمی کنم. میخوایم بریم تو دل ماجرا ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره و چجوری میخواد ما رو آگاه کنه. پس من چند ثانیه سکوت میکنم تا تو رفیق جان این فرصت رو داشته باشی که نیت کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی و آماده ای با هم ببینیم غزل امروزمونو. خیال نقش تو در کارگاه دیده کشیدم، به صورت تو نگاری ندیدم و نشنیدم. اگرچه در طلبت هم عنان باد شمالم، به گرد سرو خرامان قامتت نرسیدم. امید در شب زلفت به روز عمر نبستم، طمع به دور دهانت ز کام دل ببریدم. به شوق چشمه نوشت چه قطره ها که فشاندم، ز لعل باده فروشت چه عشوه ها که خریدم. ز غمزه بر دل ریشم چه تیرها که گشادی، ز غصه بر سر کویت چه بارها که کشیدم. ز کوی یار بیار ای نسیم صبح غباری، که بوی خون دل ریش از آن تراب شنیدم. گناه چشم سیاه تو بود و گردن دلخواه، که من چو آهوی وحشی ز آدمی برمیدم. چو غنچه بر سرم از کوی او گذشت نسیمی، که پرده بر دل خونین به بوی او بدریدم. به خاک پای تو سوگند و نور دیده حافظ، که بی رخ تو فروغ از چراغ دیده ندیدم. به این غزل بریم ببینیم این 9 بیتی حافظ امروز برامون چی داره. اینو بدونیم که این غزل 322 حافظ در استقبال غزلی از خواجوی کرمانی سروده شده و حافظ با یه هنرمندی گلایه های عاشقانه خودش رو ساخته و پرداخته کرده و میگه به محبوب خودش که خیال صورت تو پس پرده چشمام طوری نقش تو رو واسه من زنده میکنه، یاد و خاطره تو رو زنده میکنه که هیچ زیبایی به اندازه اون ندیدم. هیچ زیبارویی مثل تو برای من در تصورم این چنین ظهور نکرده و تصویر خیالی تو توی چشمانم طوریه که هیچ معشوق زیبارویی رو مثل تو ندیدم نه شنیدم. و خیلی جالب گفته اینو تو همون بیت اول و تو بیت بعدیش اشاره میکنه، میگه اگرچه که همراه با نسیم صبا در جستجوی تو در تکاپو و حرکت بودم، ولی حتی به اون قامت رعنا و سر و گردن تو هم نرسیدم. و گله و شکایتی رو که داره اینجوری بیان میکنه که میگه توی تمام زندگیم امید رسیدن به گیسوی سیاه تو دیگه از سرم بیرون کردم. دیگه حتی امیدی ندارم که بتونم لب سرخت رو ببوسم و دیگه طمع بریدم. و جلوتر هم میگه ای باد صبا از خاک معشوقم غباری بیار با خودت، که بوی خون دل مجروحم از اون خاک شنیدم و حسش کردم. و
چه تمثیلی رو اینجا به کار میبره، هنرمندانه. میگه گناه از چشم سیاه و گردن زیبا و دلپذیر تو بود که من همچون یه آهوی وحشی از زندگی و دور زمونه و شهر و دیار خودم گریختم و آواره کوه و بیابون شدم. و همین که از کوی معشوق نسیمی بر من وزید و از بوی خوشش مثل یک غنچه پرده دل خونینم دریده شد، راز عشقم هم آشکار شد. و اگر بخوام این غزل رو با شرایط امروز بسنجم، برداشت من اینه که داره اینو به ما میگه که سالهاست توی رسیدن به هدفی که داری با سختی و مشکلات فراوانی توی راه رسیدن به مقصودت برخورد میکنی که گذر از اونها غیر ممکن نیست. و اینو بدون که مشکلات در برابر اراده محکم و شوق تو خیلی کوچیکه. اگر از مشکلات نترسی و ناامید نشی، به هدف خودت حتما میرسی. توی شرایط امروز، توی این شلوغیات، توی این دنیا، توی این زمونه‌ای که ما زندگی میکنیم، خیلی از موقعا فکر میکنیم که سرعت حرکت ما به سمت هدفمون خیلی کمه. فکر میکنیم شاید با این شرایطی که ما داریم پیش بریم هیچ وقت به هدف نرسیم. یعنی میایم شرایط رو میسنجیم ولی آرزوامونه که اون ور روبروی خودمون نگاه میکنیم اینجوری حس میکنیم که نشدنیه. ولی فقط همین جمله تو دل این پیام برای من نور امیده و وظیفه دارم به تو هم بگم که رهرو آن است که آهسته و پیوسته رود. و خود این پیام به من این نوید و مژده و بشارت رو داره میده که از حرکت وای نستم، به حرکتم ادامه بدم و عاقبت به مراد و منظورم میرسم. و این چیزیه که من برای تو دارم. وای نستا، حرکتتو ادامه بده، مسلماً که به هدف خواهی رسید. اینو ایمان دارم، اینکه ظرفیت انسان برای پذیرش امید شگفت انگیزترین حقیقت زندگیه. امید برای بشر یه مقصد واضح مشخص میکنه و مطمئنم که انرژی لازمو برای شروع کردن و ادامه دادن بهش میده. فرق نمیکنه که اول هفته باشه یا آخر هفته باشه، صبح باشه شب باشه. بذر امید نه وقت میشناسه نه موقعیت. هر وقت بکاری دقیقا مثل همون لوبیای سحرآمیزه، با اولین طلوع آفتاب خواستن جوونه میزنه و تا آسمون موفقیت و تونستن اوج میگیره. هرگز ناامید نباش. ناامیدی تیشه بیرحمیه، تیشه ای که به جان ریشه شعور و خوشبختیت میزنی باش. پس تا دیر نشده بذر جادویی امید تو بکار و معجزاتشو درو کن رفیق جان. سپاسگزارتم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی. از خدا میخوام کمکمون کنه اون کارهایی که قدرت انجامشو نداریم خللی توی اون کارهایی که قدرتشو داریم ایجاد نکنه و همیشه میل به تغییر، میل به رشد در ما زنده باشه. پروردگارا منو به بزرگی چیزهایی که داده ای آگاه کن تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را برهم نزنند. پوینده باشی و پایدار.